واقعا مردم کل تاجیکستان ما یا خوش دارم ما هممون دیا لوتکه تمام تاجیکستان دیا لوتکه وقتی که دیا لوتکه جوده سوراخی شد فقط مردم بدخشان همو سوراخی را بخواهن که کله بکنن نمیشه با آدم یا جواب بشیم که همو کشتی ما نغوتا برای همین یه روز ما را کشتی استند شما میگن که پامیرا را کشتی استند خوب کردند مشری کردند همه چیشی کردند چیم چی دیگه این هم سیاست حکومت ایداسی سو ما میخوایم که ما برادر باشیم ما با یگان ملت تاجیک با یگان چیش ما مقابل نیستیم ما ما برادریم ما آیا ملتم باز میگیم ما مونده یک کشتیم این روز برای ما بخیزین برای مردم ما بخیزین صداتون بلند کنین فردا نوبت شما رسید ما میویم. سلام علیکم. و علیکم سلام برادر معروف، خوش اومدی برادر عزیز. خوشحالم که ختم میبینم در اینجا. چی حال داری؟ اوضاع چه خیلی است و طلب شما از دفتر سازمان ملل چی است؟ طلب ها چی است؟ خوب سلام علیکم برای تمام تماشاگران شما. امروز ما در پیش سازمان بین الملل جمع شده. مقصد تمام مردم بدخشان در تمام جا نشر شده. ما طلبات ها داریم تا طلبات ها اجرا نشن مردم بدخشان دیگه میدان ها بیرون نمیروند. خب طلبات ها ما همه قانونی که قانونگذار برپا میکنه باید اول خودش اجرا کنه. او قانونایی که رعایت نمیشوند مردم مجبور نکنن که او قانونا رعایت کنن. خودشان اول رعایت کنن بعد مردم طلب کنن. یکم دوم مردم باید بتونه فکر آزاد بگه. رئیس بدخشان باید به استعفا بده بره. در بدخشان مردم باید خودش رئیس انتخاب کنه یا اگر رئیس امونی باشه او رئیس باید طرف مردم پذیرفته شود. خب دوم سوم و چهارم ما باید بخواهن نخواهن آدمایی که برادرای ما را کشتگی هم باید قانونی جواب بدن. قانونی که خودشون برآوردگی هم خودشون قانون ویران کردگی هم طبق همون قانون خودشون باید جواب بدن و مردم باید بفهمونن که برای چی مردم بیچاره را کشتن چیکار کردن. خب دیگه این مردم هیچ طلب ای حکومت نداره، میدونه که این حکومت طلبا را اجرا هم نمیکنه. یکمش دومش او مردم اگر آزاد نمونه بعد سوالاشون جواب نده مردم نمیره. این روز با این روز ساعت 4 نفر دیگر را پروندن یا تا کی ملت هم میکشن. بعد ما جمع شدیم که برای تمام مردم تاجیکستان برای مردم تمام ولایت ها بفهمونیم که همه برادر کشته شد. گلبدین جان برای وارخ خسته بود. یکم آدم یک خسته بود من وارخ میرم جنگ میکنم. وارخ نیم بدن ما وارخ ما جدا ناپذیره. دولت اومد امو را کش. ما مقصدش نفهمیدیم. ما مقصد یار را نمیفهمیم. ما میخوایم که یا با مردم روی کشاد گپ بزنن. ما شیطانی مردم بدخشان شیطانی را نمیپذیره، پذیرفتنی هم نیست. ما فقط میخوایم که قانونی که برآورده میشه در تاجیکستان طبق قانون باید مردم عمل کنه. وقتی که اما عمل کردن 100% باید ما بطلبن که ما قانون رعایت کنیم. ما امور رعایت میکنیم به جان و دل. لیکن اگر قانون برآوردین و فکر کردین که او فقط برای گوسفندا ما گوسفند نیستیم. این همین مقصد همین طلب ما دیگه طلب هیچ کی نداریم. تشکر برادر. از مردم چی خواهش داری؟ از مردم کل تاجیکستان. واقعا مردم کل تاجیکستان ما یا خواهش دارم ما هممون دیا لوتکه تمام تاجیکستان دیا لوتکه وقتی که دیا لوتکه جوده سوراخی شد فقط مردم بدخشان همو سوراخی را بخواهن که کله بکنن نمیشه. با آدم یا جواب بشیم که همو کشتی ما نغوتا برای همین یه روز ما را کشتی استند. شما میگن که پامیرا را کشتی استند خوب کردند مشری کردند همه چیشی کردند چیم چی دیگه. این هم سیاست حکومت ایداسی سو. ما میخوایم که ما برادر باشیم. ما با یگان ملت تاجیک با یگان چیش ما مقابل نیستیم. ما برادریم. ما آیا ملتم باز میگیم ما مونده یک کشتیم. این روز برای ما بخیزین برای مردم ما بخیزین صداتون بلند کنین فردا نوبت شما رسید ما میویم. لیکن این روز اگر ما را تنها بگذارین ما را همه ما نکشته نمیتونن. ما را خدا باشه که در بدخشان مرد پره. اگر نیم ما بکشن نیم ما دیگه میخیزن
یک نفر ما زنده بمونه و یک نفر مبارزه میبره. لیکن اگر این روز نخستن فردا نگین که ما را کشتن پومیرا خب کردن ما را میزنه یگو کشه بیاین اجاب بشیم مایلش آخر ما پومیریم زبان دیگه ما نمیچی ما دیگه لیکن ما توجیکیم ما توجیکستانیم ما آیا زمینیم ما آیا دولتیم ما یا برادریم در یک خونه دو تا برادر دو تا پرابلم داره نمیشه که بگه کی دیگه این پدر من نیست برای چی که من ایت مقابلم دیگر خیلی نمیشه ما اما آیا دولتیم ما اما آیا ملتیم ما آیا حاکم بیایم برادران ناموس کنه این ناموس آخران های نشد با خدا آلتون یا نمود بدتر این روز میشه که شما مجبور میشین این روز امبو مادره که در تریبون با مرده پسر ششتگی گریه میکنه اگر جگر شما را امو پاره نکرده باشه اگر اشک شما را نریزنده باشه شما آدم نیستین بعد این قوای وای میکنیم که مسلمان برادر برای ناموس خواهرش خستگی هست هم در اسلام و در پیش خدا عزیزه هم در پیش بنده عزیزه برای ناموس خواهرش خستگی هست او را کشتن دیگه چی میفوره تو دکزات ارتفاع میفوره نمی چی میفوره اوی که در تلویزیون برای شما نشان میده اما دروغه پگه با برین رقص بکنه سرود بخونه لیکن این رقص سرود خونی ما رنگ همون گنجش که 2 ساعت دیگه هم میخونی مار آفت میکشه نمیشه خب دیگه ما هیچ مقصد ندارم مردم هم هیچ خواهش ندارم فقط میخوام که مردم به ناموس بشه التماس فقط ناموس کنه که در بدر خوب بسر دیگه اون بسر بده نمیشه پدر مادرمون پدر بزرگ مادر بزرگ ما هم میمیرن ما در بدر خوب بسر خونه هم خالی میشه کتایسا میان مجور هم میگیرن یه روز اگر ما نتونیم خواهر خودمون دفاع کنیم اگر پشت خواهرمون بخیزیم بگیم که شما دشمنین شما قاتل تروریستین که خواهرتون دفاع کردین پگه کتایس میوار کار به خواهرمون میکنه میگن شما این را نرسین این را حکومت آوردگی خب طاقت کنیم پس بخواین که پگه تمام خواهراتون زناتون اپاهاتون بیان کتایسا بگیرن برن شما بگین که این را حکومت آورده ما گپ زده نمیتونیم تروریسم ما اعلام میکنن مایلش لیکن ما خیلی ناموس نداریم جورا ما را بکشه و قرآن قدرمون بخیزه ما برای خواهرامون برای برادرامون برای زمین ما برای همه چی میخیزیم مردن 1 دقیقه جورا ما میمریم زندگی 5 دقیقه همین 5 دقیقه عمر یا نمود میگذره خبر نمیشه حضرت نوح 2000 سال زندگی کرد وقتی که اسرائیل پرسیدش این زندگی را چه دیدی دیگه فقط در اومد تا یا در دیگه برو اومد رفت چرخ تبه پوشی پگه پیری هیچ نیستی یکی تو دیگه به همون پیری ناموس میکنی که در چشم نبیره پا بیرت نگاه بکنی وقتی که نبیرت بیان در پیش تجاوز کنه تو میتونه همون رو ترپیت کردن پرابلم خودتونه زنده باشین تشکر برادر معروف خدا نگهدار خب برادر باید میشنویم بله صدات هست برادر سلمان البته که پیغام بله بچه ها زیادن از هر منطقه هستن اصلا دیده میشه از هر مناطق نظرم این است که فکر میکنم زیادتر اکثریتش برادرها از بدخشان هستن اکثریتش و چون از صحبت ها فهمیدیم که از پولشا اومده بودن خواهرها چند خواهرات از پولشا اومده بودن